شمار از باشندگان غرب کابل ادعا می‌کنند که بازداشت زنان از روی خیابان‌ها توسط طالبان به اتهام بی‌حجابی ادامه دارد. یک باشنده کابل با ارسال ویدیویی میگوید که طالبان دختران جوانی را در برابر چشمان همه به زور به موتر انداختند و با خود بردند. چی گفت حالا رو بالا کنه؟ بیجا بازی میگه بیجا بازی میگه جوش بیجا با بچم برو بودن دخترک زرکم طالب بودن بزرگ بانش کن چی حالا زایی بطن همه در زایی بود دختر مردم برده دزور دختر جوان برده؟ تو دوتان زن طالب و دنبال بازداشت شمار از دختران به دلیل رعایت نکردن پوشش اجباری طالبان در کابل، سازمان عفو بین‌الملل خواستار آزادی بی قید و شرط این دختران شد. این سازمان سرکوب و بازداشت خود